دوستا برادر السلام علیکم. ما هستم آقا کاظم اور در یوتیوب چینل کاظم ولاگز خوش شما را خوش آمدید میگم. اور امروز فرست تایم ما آمدم در هزاره عیدگاه علمدار روড. گفتم برای شما یک ولاگی چیزا را جور کنم. از درختای توت است اینجا، سبزی موزی خالی نیه دیگه. که در زینه ٹھیکیدار شیم کسی نه پرسان نیم که بعضی مردم کسی توت مبره اور اوکش هم مونه دیگه. ای اوکش کدوم میخواه یا نمیخواه؟ برادر سلام علیکم. روزایی که کم خاکباد میشه لازمی باید اوکش کنم. خب از این خاطری که گلندردی زیاد شده دیگه است که خاکباد نباشه دیگه و ضرورتی چیز نداره که تو اوکش کنی. اوکش کنی باید مزهش مور دیگه. توت خانمی که شخص تاکو همونطور بخورو دیگه مزه داره. که اوکش کنی باز دیگه مزه داره. صحیح. خوش شما چرا ایره یک سفید ململ والا تیکه نازک سفید ململ والا نمیرسه. بلیزی گر بیلین خاکم نمیشه. برو بدر کن مارکس هم دور د بالتی ټاک د مو بر بار جمع کدو نزد بس کم در مو چیز است خو اون در موقع میلانم شکو یک دپر زده قولی بومنه با وجود از که مو بر نارکس بالتی خود پور کدو استادمور اون که برسمور سه یک نیم ساعت بومنه باید بلیز کپڑا بکشه. کپڑا باید بکشه که پاشا نشنه. بازی حساب از مو که سودای پس مو برو باید مردم تو خونه مردم مشتری بیخره. کاری پول نیه دیگه. نه. خب این تاکی چقدر دیر مورایی موسم توت کسه؟ یک ماه درست. این سال کم هوا خرابه. دیگه توت آخریه. یکو در روز دیگه هم ترک شمون توت میدیم. صحیح. ان شاء الله اگه زندگی بود. صحیح. دعا کن که تمام مسلمانان جور باشد. نه. این شما چی رنگ تک میدین؟ اموگنا که پخته در شخصی بدر میشه. باز ما چنگک جور کردم از زیرش که همون پخته شما تامنی. کچه از سباد دوباره بس. که هم کچم خوب است چک نخره نه؟ کچهش هم تا سوار بس ان شاء الله اون پخته میشه. صحیح. چند درخت است از توت در اینجا؟ تقریبا 36 تا کتر است. خب. ماشاءالله دیگه این میچله سری بروری. برادرای بروری می زیاد مردم از کجا توت مخره؟ بروری والا یا علمدار؟ مهرآباد والا مزه والا اگر دموف بیدی خو بسیار شوقیه. خب. بس در حساب پیسه کشید مگه تو مور اگ نیم کو ټوکری. خب. دیگه دموف بشه شاید هم پورا ادگار ببره. لکن این بروری مردم کسی بسیار یک مردم دلزنده شده. خب. بس اونا ما بیچارگو مبره 2000 3000 ما خودم کسته در علمدار روड بندم مالی کسته در بروری هستم لیکن ما اگر موازنه بروری اور علمدار روड کنی مردم بروری واقعی دل داره دل کچه داره در معامله خرچ کدو کسته بولدال هستن بندال گفته مردم یک جان تشکری منیم از مردم بروری بسیار مردم شاد بسیار مردم زنده مردم مهرآباد خود خبری کمزی والای مو اگر دمو پیدی خو بسیار شوقیه د پیسه کشت مگه توی ټوکری نیم بابا ما ترازی لاس کجا کن مایر بلې شو نیم کنم گفته مردم نیم ازور ته مگه نمو خوري این چې کومه تشخ درخت کې منی کړي مگه ای توی خدا را کې منی کړه بابا توی خدا نه خو موټه ګم نه مردم توی خدا نه توی ازمویا پیسه می دمو بلې مزي برادر کني یعنی مشکلات هست درجی دیگه در دنیا هر قسم انسان ها هست هم انسان خوب است هم بد است گفته مردم. صحیح. اور این ټوکری سه نیم صدن؟ ټوکری سه نیم صدن. ټوکری سه نیم صد. دیگه سنجی دیگه نیم. سزا است دیگه. دوستا مزهش خوب بسیار زبردسته. بسیار مزه‌داره لیکن ایرا اوکش که سعی قصد چیزا نکن کی زیاد خلاو شد او گرفت بازی پیچش نشم رایزه مونه. خو جناب. تو چروش ده تازه. دو روز میشه که ما شاتوت میچینی. خب. یک 4 کیلو 5 کیلو هم در فیلال تازه. دیگه بسیار دیگه گرمی بسیار خوب چیز است. برای گرمایش و برای گرمی و برای چیز کسایی که اسکول بچه خمو برای دخانه جز منه یا همون ترک چاردن پندنه اولادای خیر میده. دیگه شاتوت بسیار کراماتای بسیار داره. بسیار کراماتا داره. صحیح. دوستا اینی عیدگاه اور نماز عید هم کسته امین جی میں خانده موشه روزه عید این سلمونین کی عیدگاه است درختای توت اور سبزی از آجی تقیه او کجایه؟
خب اینجی پودینه مولیه پودینه است اینجی دوستا مولیه کاو است دیگه چیه ریحانه خب ریحانه چیزا تازه هم تر بالش دار کیش کده تازه هم تر دم خب ها دوستا اینیم که گلی گوساله گفته میشه که اینجی یک زمان که ما هم اینجی میشیشتم دینمی گلی دیگه اینیم که درختای توت د 77-78 دوستا که ما آمده بودم از کراچی منجی مو کوچ آمده بودی دیگه کد مجاویر انڈوال خو اور اینجی آمده بودی یک دو دوستا دیگه هم بودی اینجی موسام بودی یک نفر اور تخم ٹماٹر تیار کرده خورده بودیم ما اینجی بسیار اونو یک یادگار است برای از متابالی دیاد از ماستا یا شاید ما اوتیم معده از ما خوب کار میکرد گوشنه زیاد میشدم که او تخم ٹماٹر مرجی سوس که پخته شد عمر زیاد مزه داده بود که تابالی از دل من نموره اور اینجی ملکه است دل بادشاه خب اینیم که عیدگاه نمازی عید اور صبح اینجی باشه اور اینیم که علم لگیده اینجی اور روی دوستا اینی زلجنایه اون زلجنه که از اونجا شما رو شو بیدم اینی زلجنه اینیم گلگلابه اینی هم است عیدگاه دوستا امید دارم که این ویدیو که سنا خوش شما انشالله اور همیشه همیتر سپورت کرده بورین براد خوره thanks for watching my YouTube channel Kazim Vlogs بسیار تشکر یک جهان از شما خواره مادره دوستا برادره که مر سپورت منین بسیار مهربانی